سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. فاتی هستم، 52 ساله، راوی سرگذشت‌های واقعی کانال. خواهشمندم قبل از هر چیز لطفاً کانال رو سابسکرایب کرده و لایک و کامنت فراموش نشه. یادآور میشم تمامی سرگذشت‌های کانال واقعی هستن و فقط اسامی اشخاص برای رعایت حریم شخصی تغییر کرده. از همون اولم همه بهم گفتن این کارو نکن. خودم هم خوب میدونستم درست میگن، ولی نمیدونم چی شد و چطور شد که انجامش دادم. حالا محض لجبازی یا گول زدن خودم بود مهم نیست. فقط مهم اینه که من تصمیمم رو گرفته بودم و انجامش دادم. حالام دارم نتیجهشو با پوست و استخون و با چشمای باز حس میکنم. این نقطه و لحظه با درموندگی مات و مبهوت موندم که باید چی کار کنم. حالا نمیدونم باید چی بگم. بعد جوری گند زدم به زندگی و کل سرنوشتم. اصلا بذارید از اول و واضح تر براتون بگم که چی شده و چرا مثل اون حیوان معروف تو گل موندم. من مهنازم، 50 سالمه، دوباره ازدواج کردم. بار اول ازدواجم اجباری بود که توی یه سن کم اتفاق افتاد. الانم ثمرش یه پسر 32 ساله است. ازدواج دومم بعد از چندین سال بود. بعد از مرگ شوهرم همین چند سال پیش با پسری همسن و سالای پسرم ازدواج کردم. داستان آشنایی ما یکم غیر معقول بود. یعنی بین اطرافیان من اونقدر مرسوم نبود و زیاد به چشممون نخورده بود. البته به خاطر همینم اینو میگم که ممکنه برای شما عادی به نظر بیاد و این سبک ازدواج رو دیده باشید. به هر حال من و اون تو خونه خودم بودیم. با هم آشنا شدیم. آشناییمون به این صورت بود که همسرم تو کار بازاریابی بود و محصولات مختلفی رو به مشتریان معرفی میکرد. یه روز که برام معرفی کرم دور چشم به خونم اومده بود و یه پسر خوش اخلاق و خوش زبون بود، منم باهاش شوخی کردم و بهش گفتم برای تبلیغ کرم ضد چروک اومدم. یه جورایی منطقی تر بود. اونم برای اینکه کم نیاره یه نظر برگشت و گفت خانم احمدی، شما که حالا نیازی به کرم ضد چروک و جوانساز ندارین. انشالله یه 10-15 سال دیگه مزاحمتون میشم. منم که از این حرفا و خوشمزه بازیاش خوشم اومده بود گفتم بگو ببینم، اگه راست میگی من چند ساله به نظر میام. برگشت و با یه حالت بامزه گفت راستش حرف زدن سن یه خانم محترم و زیبا کار قشنگی نیست. اون لحظه من که خندم گرفته بود یه لبخندی زدم و گفتم خب دیگه پسر، کمتر زبون بازی کن. اونم با همون مزگی و اداهای بامزه‌اش گفت اگه دم پایی نخورم خیلی زیاد باشه و جرأت کنم زیاد بگم 30 سالتونه. منم که از اینکه خیلی سنم و از اونی که هست کمتر گفته بود با خوشحالی تمام قهقهی زدم و گفتم زیاد اشتباه نکردی، فقط یه 10-15 سالی جوانتر گفتی بچه جون. اونم که چشماش حسابی گرد شده بود و خندش گرفته بود گفت نه، تو رو خدا راستشو بگین. منم که حسابی خندم گرفته بود زدم زیر خنده و گفتم آره. دوباره گفت راست میگی، تو رو خدا، جان من راستشو بگو، ماشاءالله اصلا بهتون نمیاد. بعدم یه نگاه به ساعتش انداخت و گفت وای، واقعا نمیفهمم چرا کنار شما زمان قدر برام زود گذشت. بعدم گفت خب گفتید 3 تا کرم زیر چشم، 3 تا مرطوب کننده و 2 تا ضد آفتاب، درسته؟ منم با سر حرفش رو تایید کردم. اونم محصولاتی که سفارش داده بودم و یادداشت کرد و رفت. راستش وقتی رفت دل منم با خودش برد. اون پسر برام جذابیت خاصی داشت، چون هر وقت می اومد کلی با هم می خندیدیم و خیلی دوستش داشتم. ولی خب واقعا هرگز به چشم بد بهش نگاه نمی کردم. اونم هیچ وقت به خودش اجازه نداده بود حرف نامربوط یا شوخی بدی با هم بکنه. همیشه حد و نگه می داشت و هیچ وقت پاشو از گلیم خودش دراستر نکرده بود. منم بیشتر به خاطر همین اخلاقش دوستش داشتم. تا اینکه چند وقتی گذشت، یه روز که اومده بود بازم برام محصولات بیاره، بهم گفت این بار میخوام با اجازهتون در مورد یه چیز غیر از محصولات شرکت باهاتون حرف شخصی بزنم. فقط امیدوارم از دستم ناراحت نشید. بعد از کلی مقدمه چینی و با کمال ادب و احترام بهم گفت که ازم خوشش میاد و
میخواد بدونه اگر نظر منم مثبته یکم بیشتر با هم آشنا بشیم و اگر به تفاهمی رسیدیم با هم ازدواج کنیم. منم که بدم نیومده بود قبول کردم. چند ماهی با هم بیرون میرفتیم و اون بیشتر از همیشه به هم علاقه نشون میداد. جوری با هم رفتار میکرد که دلم میخواست. اون زمان من دلم میخواست وقتی که تو سن 20 سالگی بودم اینطور با هم رفتار بشه. ولی اون زمان شوهرم اینطور نبود و یه عقده‌ای به دلم مونده بود که حالا داشتم دنبال پر کردن عقده هام میگشتم. تو هر دیداری که داشتیم با احترام و محبت با هم رفتار میکرد و همین رفتارش باعث شده بود که منم حسابی معذوب و دلباختش بشم. وقتی که بهم پیشنهاد ازدواج داد خیلی سریع قبول کردم. راستش دلم میخواست خیلی بی سر و صدا با هم ازدواج کنیم، ولی میگفت من اینطور ازدواج رو دوست ندارم و دلم میخواد با داماد شدنم پدر و مادرم رو خوشحال کنم. هر چقدر گفتم که سنم زیاده و خجالت میکشم میگفت سن یه عدده، آدم باید به خاطر دل خودش زندگی کنه. بالاخره راضی شدم و قبول کردم. بعدم اقوام و فامیل رو دعوت کردم. وقتی برای دعوت هر کدوم از اقوام میرفتیم همونطور که خودم هم انتظارش رو داشتم هر کدومشون به شدت با هم برخورد میکردن و کلی تیکه مینداختن. اونا به هم میگفتن که سنی ازت گذشته و یه پسر داری و این کارا دیگه برای سن و سال تو خیلی دیره. حتی پسرم هم وقتی شنید که میخوام دوباره ازدواج کنم و مراسم بگیرم برخورد بدی با هم کرد و حرفای بدی بارم کرد. دل و قلبم آتیش گرفت. میگفت اگه ازدواج کنی آبروی منو میبری و جلوی زنم و خانواده زنم سرفکنده میشم. در آخرم گفت هر کاری میخوای بکنی بکن، ولی اینو بدون که بین من و اون باید یکی رو انتخاب کنی. اگه اونو انتخاب کنی و ازدواج کنی من دیگه مادری ندارم و باهات قطع رابطه میکنم. خلاصه با همه این حرف و حدیثا دلم بدجوری شکسته بود. تصمیم گرفتم که مراسم رو کنسل کنم. ولی وقتی جریان رو به سبحان گفتم ناراحت شد و گفت این دل و قلب خودتی که میخواد زندگی رو چطور بگذرونه. نظر بقیه‌ام برام اصلا بی اهمیته و هیچ کدوم از حرفاشون اهمیتی نداره. اونقدر صبحان با هم حرف زد تا بالاخره منو متقاعد کرد که عروسی بگیریم. بعدم یه مراسم مفصل گرفتیم و خدا رو شکر همه چیز به بهترین شکل انجام شد. مراسم که تموم شد رفتیم خونه و اولین شب زندگیمون رو گذروندیم. چند وقتی که از اوایل زندگیمون و ازدواجمون گذشت متوجه رابطه بیش از حد سبحان می شدم. ولی پیش خودم فکر می کردم چون اوایل زندگیمونه انقدر گرم مزاجه و به مرور بهتر میشه. ولی هرچی سعی کردم که بلکه از اون روابط سطحی و زیاد از حد دست برداره نمیشد. حالا دیگه 2 سالی از ازدواجمون میگذشت و صبحان هنوز مثل همون روزهای اول بود و هر روز ازم رابطه میخواست. یه روز تصمیم گرفتم که جریان رو بهش بگم و این موضوع رو حل کنیم، چون واقعا من اذیت میشدم و خیلی ضعیف شده بودم. یه روز که بازم ازم رابطه خواست بهش گفتم ببین عزیزم، اینطور که تو نیاز به رابطه داری و ازم رابطه میخوای منو ضعیف کرده و در توانم نیست. با گفتن این حرفم صبحان خیلی ناراحت شد و مثل کسی که حرف بدی شنیده باشه و بهش برخورده باشه عصبانی شد و دیگه با هم حرف نزد. چند روزی دیدم با هم حرف نمیزنه. تو خودشه و دیگه مثل قبل به هم اهمیت نمیده. ازش پرسیدم چی شده؟ اتفاقی افتاده؟ ولی گفت چیزی نیست و هیچ اتفاق بدی نیفتاده. راستش من خودم خوب میفهمیدم که اخلاق و رفتاریش کلاً تغییر کرده و حسابی با هم سرد رفتار میکنه. حسابی گیج شده بودم. یه جورایی احساس خطر میکردم. ولی اصلا فکرشم نمیکردم اون حرفایی که بهش زده بودم باعث این همه سردی و تغییر شده باشه. حتی گاهی که میومد خونه لباساش بوی عطر زنونه میداد. هر وقت ازش میپرسیدم ناراحت میشد و با عصبانیت ازم میخواست که بهش گیر ندم و حساسیت نشون ندم. کم کم یه مدت که گذشت خسته شدم. دلم برای دوران اولیه زندگیم تنگ شده بود. ولی خب کاری بود که خودم کرده بودم و دیگه هیچ راه پس و پیشی برام نمونده بود. روزا و هفته ها به همین منوال سرد و کسل کننده گذشت
تا اینکه یه روز که صبحان رفته بود همون، صدای پیامک گوشیش رو شنیدم. منم که مدتی بود حساس و کنجکاو شده بودم، سریع رفتم سراغ تلفنش و متوجه شدم که پیامکی براش اومده. از طرف یه اسمی بود به نام منزل. نوشته بود عزیزم، حتما فردا بیا، یادت نره، دلم برات خیلی تنگ شده. با خوندن پیام خشکم زد. سر جام میخکوب شدم. همینطور که گوشی تو دستم بود و میلرزیدم، وقتی از حموم اومد بیرون شروع کردم به داد و فریاد زدن. بهش گفتم این پیامک چیه؟ منزل کیه؟ صبحان که دید حسابی عصبی شدم و فقط جیغ و داد میکنم، سعی کرد حرفی نزنه. ولی بعد که دید جیغ کشیدنم ادامه داره، سعی میکرد که هر طوری میتونه یه قسمتی از موضوع رو ماسمالی کنه و یه جوری قانعم کنه. ولی من که حسابی بهم ثابت شده بود با رفتاری که تو اون مدت با هم داشت و حسابی سرد برخورد میکرد، با پیامک اون لحظه دیگه اصلا دلم نمیخواست صداشو بشنوم و دلم میخواست فقط ساکت باشه. بعد رفتم روی کاناپه نشستم و تا صبح فقط اشک میریختم. صبحام میخواست یه جوری قانعم کنه. بهش گفتم فقط دست از سرم بردار و فقط به طلاق فکر کن. ولی صبحام میگفت من عاشقتم و به هیچ وجه طلاقت نمیدم. با این حرفش انگاری بدتر دلم آتیش میزد. بهش گفتم اگه عاشقم بودی پس اون پیامک‌ها چیه و از کیه؟ صبحان که دید دارم اعتراض میکنم و مقصرش کردم، برگشت و بهم گفت مجبور بودم برای تامین نیازم این کار رو بکنم و دست به این کار نچندان شرافتمندانه بزنم. اون روز که تو بهم گفتی که خواستم از زیادی اذیت میشی، چند وقتی رو سعی کردم که خودم و نیازامو سرکوب کنم و هر طوری شده یه جورایی با همون شرایط کنار بیام. ولی درست تو همون زمانا بود که یه روز دوست دختر قبلیم با هم تماس گرفت و بهم ابراز علاقه کرد. ازم خواست که دوباره حتی برای یه مدت کوتاه هم شده باهاش رابطه برقرار کنم. منم که واقعا فشار زیادی روم بود و خودم هم شرایط بدی رو داشتم، قبول کردم. بعدم گفت تو خودت خوب میدونی که چقدر دوستت دارم و عاشقتم. حالا اگر رفتم و یه کاری کردم که حتی با میل خودم هم نبوده و به تو خیانتی شده، باور کن فقط برای همین شرایط و چند لحظه روابط عاشقانه بوده. میخواستم پای هیچ علاقه در میون نبوده و نیست. بعدم گفت حالا که خودت پیامشو خوندی باید متوجه شده باشی که مدتیه که ندیدمش و دائم ازم میخواد که به دیدنش برم و باهاش رابطه داشته باشم. وقتی صبحان با ندامت و التماس با هم حرف میزد و ازم عذرخواهی میکرد، یکم که فکر کردم دیدم منم از اوایل که خواستم با صبحان ازدواج کنم همه مخالف بودن و سرزنشم کردن. اگرم حالا برم و دست از پا درازتر بگم برگشتم و صبحان بهم خیانت کرده، چه آبرویی دیگه برام باقی میمونه؟ بالاجبار مجبور شدم و قبول کردم. راستش قبول کردم کنارش بمونم و طلاق نگرفتم. ولی از اون به بعد دیگه یه جورایی ازش سرد شدم و دیگه پای اون عشقی که سالها در میون بود و عاشقانه در کنار هم زندگی میکردیم خبری نبود. اصلا دیگه نمیتونم مثل قبل باهاش رابطه داشته باشم و بهش عشق بدم. البته از وقتی صبحان متوجه این سردی رابطه من شده، خیلی سعی میکنه که بیشتر از قبل به هم ابراز علاقه کنه و مدام خودشو به آب و آتیش میزنه تا بتونه کاری کنه که من بازم مثل قبل باهاش برخورد کنم و دوستش داشته باشم. ولی خب منم دست خودم نیست. وقتی اگر خودمم میخوام دیگه نمیتونم باهاش اونطور عاشقانه زندگی کنم. تو وجودم یه جور شک و تردید نشسته. حالا که تونسته برای اولین بار به هم خیانت کنه و دلمو بشکنه، پس بازم میتونه بارها و بارها این کار رو تکرار کنه. حتی اگه دست خودمم بود و به خاطر سرنوشت آبروریزی پای دوست آشنا از همه بدتر پسر و عروسم میموندم، همون روزای اول طلاقم رو میگرفتم و میرفتم. خیال خودم رو یه جورایی از دستش راحت میکردم. حیف که نمیتونم اینطوری که خودم دلم میخواد تصمیم بگیرم و باید به این زندگی نفرت انگیز هر طوری شده با شک و تردید ادامه بدم و وجودم و هر طوری شده در اختیارش قرار بدم.
از اون به بعد به خاطر شکی که تو دلم افتاده بیشتر روزا گوشیشو چک میکنم، همه جوره مراقبشم. ولی دیگه از اون روزا، از اون پیامک لعنتی به بعد دیگه چیزی ازش ندیدم. گاهی فکر میکنم شاید قول و حرفش درست بوده و اون اشتباهی هم که کرده به خاطر سهلنگاری خودم بوده که خودم ازش رابطه نخواستم و رنجوندمش. هم به خاطر این بوده، هم به خاطر این بوده که تو بدترین شرایط دوست قبلی سر رسیده و تومشو خوب به دام انداخته. با اینکه از اون به بعد هیچ چیز مشکوکی پیدا نکردم ازش، ولی خب خودم خیلی ناراحتم و مدام فکر و ذهنم مشغوله. همش موندم بین دو راهی بزرگ رفتن یا ادامه دادن. از طرفیم اگر برم جواب بقیه مردم رو چی بدم که با نیش و کنایه هاشون نمک رو زخمم میریزن و عذابم میدن. از طرفیم اگر بیشتر از این بمونم خودم رو دارم عذاب میدم و زجر میکشم. حتی اگر بخوام برم و صبحان همونطور که بهم بارها گفت که طلاقم نمیده، رفتنم کاری رو درست نمیکنه و چون نه خودش طلاقم میده و نه حق طلاق دارم، نمیدونم باید چی کار کنم. گاهی فکر میکنم یا باید از همون اوایل حرفای بقیه رو جدی میگرفتم و باهاش ادامه نمیدادم، یا اختلاف سن زیادمون رو یه جور خودم کلی عذاب نمیکشیدم و هم پسرم رو از دست نمیدادم. ولی بازم میگم هرچی بود و هر طوری بود صبحان نباید این کار رو میکرد و بهم خیانت میکرد. بازم قطعا میدونم همه مشکلاتی که پیش اومد به خاطر تاثیر گذاشتن اون سن و سال بالایی بود که با هم داشتیم. من سرگذشت زندگیمو تصمیم گرفتم برای دوستان تعریف کنم که با ضربه‌ای که من خوردم تجربه بگیرن، از من و زندگیم یه تجربه بگیرن که هر وقت خواستن وارد زندگی کسی بشن با کسی رابطه برقرار کنن که با هم هماهنگ باشن و به هم بخورن تا بتونن نیازهای همو برآورده کنن و بعدها به مشکل بزرگ برنخورن. من اگر به سالها قبل و به برگشت به عقب برمیگشتم، هیچ وقت چنین اشتباه بزرگی رو مرتکب نمی شدم. دوستان عزیز، مرسی که با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنید. اگر به سرگذشت‌های واقعی علاقه‌مندین، میتونین از زیر همین ویدیو با سابسکرایب کردن و مشترک شدن عضو کانال ما بشین و با زدن زنگوله کنارش اولین نفری باشین که از ویدیوهای ما با خبر میشین. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت با ما همراه بودید. تا سرگذشت واقعی بعد شما عزیزان رو به خدا می سپارم. خدا یار و نگهدارتون.